سلام، من نیما. اینم آرتمیسه، عشق باباش. اینجا مرکز خرید اوپاله. ما آخر هفته به یکم مرکز خرید و جاهای دیدنی تهران میریم و تصمیم گرفتیم که اون فیلم رو با شما تو کانالمون اشتراک بذاریم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا ما رو گم نکنید. اوپال یکی از مراکز خرید جدید و نوساز تهرانی که تو سعادت آباد واقع شده. هم با مترو هم با وسیله شخصی دسترسی خوبی داره و شبیه باقی مراکز خرید تمامی امکانات رفاهی داخلش هست. آرتمیس اینا رو بابا. Two hours later. آرتمیس بیا بریم بابا. آرتمیس بیا دست بابا رو بگی بریم.
از اونجا باید بریم بالا، از اونجا باید بریم بالا. آرتمیس بای بای کن. بابا این پله برقیه نمیشه، این میاد بالا، باید از اون ور بریم. خب بیا از اون ور بریم.
اینجا اوپالکیتزه در واقع یه شهر بازی هستش که طبقه سوم و نیم طبقه بالایش قرار گرفته. First quarter. Ready, go!
از اینکه تا انتهای ویدیو همراه ما بودید ممنونم و امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید.